بعضی از علما میگن که 3 وقت خیلی مهمه. تو این سفر سعادت نصیب شد چند تا از علما رو ملاقات بکنیم تو سفر عمره. در کنار افتخاری که نصیبمون شد، یکی از این شخصیت ها مولای عبدالحمید اونجا تشریف داشتن. مولای فضل الرحمن رهبر حزب عمال پاکستان، رهبر پارلمانی احزاب اسلامی پاکستان، البته اون شال زردی که همیشه امام میزنه و تابلوه با اون شال نبود، من در جا شناختمش. تو صف با موبایل صحبت میکرد، رد میشد، کلاهی سرش بود. از جلو من سبحان الله، خدا وقتی میخواد آدم اونجا شخصیت ها رو ببینه، رد شد، دستی زدم رو کتفش، گفتم مولانا سلام. سلامی کرد، رد شد، چون اصلا ذهنش نمیپذیرفت که یعنی منم. چند قدم رفت، برگشت، شمایی؟ بله منم. افتخارات ما هستن. جناب مولانا سلطان علما رو ملاقات کردیم، آماده بودن مدینه. تو هتل قصر الاخضر بعد از نماز تراویح رفتیم خدمتشون. خیلی خوشحال شدیم و خیلی خوشحال شدن. اولاد شیخ عبدالرحیم انصاری، شاگرد سلطان علمای بزرگ که اینا اولادش بودن و نوادگانش که زمان کشف الحجاب رضاخان از ایران فرار کردن، رفتن به هند با دینشون که نقاب زنهاشون بلند نشه. و بعد از هند خدا توفیقشون داد که در مدینه پیامبر اونجا زندگی بکنن، 40 سال اولادشون و در خدمت حجاج باشن. یکی از صحبت‌هایی که جناب مولانا سلطان علما حفظه الله داشتن، گفتن 3 وقت علما میگن وقت بهشتیه در دنیا. یکی بعد از نماز صبح تا آفتاب طلوع نکرده، یکی بعد از ظهر تا عصر، و یکم بعد از نماز مغرب، اگه اشتباه نکنم. حالا بالاخره بعد از نماز صبح تا اشراق و بعد از نماز ظهر، این 2 تا وقتا خیلی خواب شیرینه. اینم هدیه‌ای بود که بالاخره اونجا به ما عنایت فرمودن. و دیگر دوستانی که بالاخره صدفتاً تو صفها میدیدیمشون. پس خداوند برکت زمانی رو آورده در خونه ها تک تک. همجور بذل بخشش خداوند زیاد میشه. تو 10 شب اول رمضان رحمته، 10 شب وسط رمضان مغفرته، 10 شب آخرش دیگه منتظر اشاره است که بندی بگه منو نجات بده از اسباب آتش و جهنم و خشم تو، و دسته دسته گردنها رو آزاد میکنه. به همین منظور تو 10 شب آخر دیگه اللهم اعتق رقابنا و رقاب آبائنا و امهاتنا و احبابنا و اخواننا و اخواتنا المسلمین و المسلمات من النار. این دعا رو زیاد میخونن. این معنیش اینه رقابنا، خدایا گردنهای ما را از دسته دسته از آتش جهنم آزاد بگردان و از اسبابی که در دنیا ما را به جهنم میکشاند. تا میرسیم به 2 شب در آخر رمضان که دیگه هر کسی محروم شد واقعا خیر دنیا و آخرت ازش فوت شده، که اون هم دوباره برکت زمانیه. 1 شب، شب قدر، معادل 83 سال و 6 ماه اگه اشتباه نکنم، معادل 83 سال و 6 ماه 1 شب. افزایش عمر معنوی انسان در 1 شب به فضل و برکت خداوند سبحان الخالق. خیلی ها از خدا طول عمر میخواهن. من میخوام که بمونم، که فرزندم ببینم، دامادش بکنم، بزرگش بکنم، نوام ببینم، حفیدم ببینم، فلانم ببینم، همه ببینم. همه رو داماد بکنید. پس بهتر این دعا رو بکنید.
خدایا در عمری که به من دادید برکت قرار بده. اللهم اهدنی واهد بینی. اونی که خیر دنیا و آخرت منه و تو میدونی که صلاح منه، به من و خانوادم و اولادم و همسایگان و رفقا و دوستان و خواهر و برادر مسلمان همه عنایت بفرما. مهم طول عمر نیست، مهم برکت عمره. مهم دیدن پیغمبر نیست صلی الله علیه و سلم. اگر میدیدید و بعد ابو جهل میشدید چه میشد؟ اگر میدیدید و بعد ابو لهب میشدید چه میشد؟ اگر میدیدید و بعد ام جمیل میشدید، خواهرم، همسر ابو لهب، بعد چه میشد؟ اما تو ندیدید، بوبکر شدید. ما خود تو را ندیدیم، نام خوشت شنیدیم، دین تو برگزیدیم یا مصطفی محمد. ما از اوصاف خوش تو شنیدیم و رفعنا لک ذکرک. ما نام نیک تو رو شنیدیم، اخلاق خوب تو رو شنیدیم، صفا و صمیمیت تو شنیدیم، خیرخواهی و بزرگواری و بزرگمنشی تو شنیدیم، کرم و سخاوتش شنیدیم، دلسوزی و خیرخواهی تو، شجاعت تو، همه اوصاف خوب تو رو شنیدیم. یه امتیازی که شما دارید این که ندیده عاشق شدید و پیروش شدید و دوستدار شدید و از امتش شدید. این امتیاز مال خودتونه. اونا امتیاز صحبت رو داشتن که همراه پیامبر بودن، شما امتیاز ندیدن رو دارید. خیلی سخت ندیدید چیز رو تأیید بکنید و از خودت و خانوادت و فرزند تو عزیزترینت بیشتر دوستش داشته باشید. 83 سال و 6 ماه یک شب چقدر میتونی جمع کنید؟ باور که آدم دست پاشه میشه. این جمخانی میدونی چیه؟ جمخانی همین گونه های بزرگ، مخزن های بزرگ بهت بدن، یاله جمعش کن، هرچی میخوای بریز. چقدر میخوای جمع کنید؟ به نظر شما اگر یه شب 1000 رکعت نماز بخونید، فکر میکنی خیلی نماز خوندی، 20 رکعت میخونید منت سر خدا میذاری، 20 رکعت فقط. هی پاتو عوض میکنید، هی رو پا میستید، هی صدا از پاتو انگشتات در میارید، هی گردن اینطوری میکنید تو نماز. 20 رکعت، اونم چه صوتی، ها، چه هوایی، با چه دلنشینی، با چه لحنی. اگه 1000 رکعت بخونی چقدر به وجد میاد. وقت به تو اجازه نمیده تو یک شب 1000 رکعت نماز بخونی، ولی فضل خداوند گفته تو یک شب 83 سال و 6 ماه. یعنی کسی باید بخوابه 83 سال و 6 ماه. مسن‌ترین پدر رو اینجا پیدا بکنید، اونایی که 60 سالشونه 70 سالشونه. من اصلا بگیم از 20 ساله بالغ شدن، اگر 20 ساله بالغ شدن که خوب مسائل دینی رو حذف کردن، حساب بکنید الان 70 سالشونه، 50 سال، 50 تا رمضان، 50 تا دهه رمضان، 50 تا شب قدر. اصلا من نمیگم 50 تا شب قدر، بیام 25 ساله رو، 70 ساله رو که فهمیدید، 50 تا 80 سال حساب بکنید، 83 سال و 6 ماه چه قدره؟ 4000 سال. حضرت نوح 4000 سال عمر کرد. این فقط مال 50 تا شب ها. عبدالعزیز میگه 4000 سال، 5 80 40 تا 3 سالش هم حساب کردی؟ حساب نکرده. ولی یک برادر 25 ساله جوان، 25 سالشه، اگه بگیم 20 ساله بالغ شده،
5 80 40 تا 400 سال. این بهش میگن عمر بابرکت، عمر معنوی. کسانی هستن که عمرشون 20 ساله، عمر معنویشون و ثوابشون 80 ساله، 500 ساله، 1000 ساله. کسانی هستن که عمرشون 20 ساله، عمر معصیتشون 100 ساله. یعنی خودش که شراب میخورده یه بساطی برای 10 نفر، خانه خالی دارم، بیا این مشروبم مفتی، بیا بنوش. تو که پول نمیدی، رو حساب منه. طرف 25 سالشه، 15 ساله حافظ قرآن شده، خیلی اصلا 7 ساله حافظ قرآن میشن. الان نزدیک 200 نفر تو این 10 سال پلوش حافظ شدن. هر حافظی حداقل باید 200 بار یک آیه رو تکرار بکنه. 200 بار یک آیه رو تکرار بکنه تا حافظ بشه و حفظش نگه داشته بشه. حساب بکنید 200 تا 3 میلیون و 210 هزار حسنه رو بزنید. 25 سالشه 200 نفر پلوش حافظ شدن، هر نفر 200 بار قرآن ختم کرده، ثوابش ما رو معلمشه که نشسته فقط داره گوش میده اینا چی میخونن.